سلام، من مملو هستم و ما اینجا سوالهای درستی از خودمون میپرسیم. امروز دوست دارم به یه موضوعی بپردازم که حداقل روزی یک بار از من پرسیده میشه. چرا بعضی آدما وقتی قهوه میخورن خوابشون میگیره؟ بای دیفالت ما هممون قهوه رو به عنوان یه نوشیدنی انرژی بخش میشناسیم. و موضوع امروز برای خودم هم سوال بزرگی بود. در همین راستا من با 45 نفر از آدمایی که ادعای خواب‌آلودگی بعد از مصرف قهوه رو داشتن مصاحبه کردم. خودم هم در موردش یه عالمه تحقیق کردم که بدون تعصب بتونم به نتیجه درستی برسم و باهاتون به اشتراک بذارم. بریم برای بررسی جوابش. 4 تا علت وجود داره که میتونه توی این موضوع تاثیرگذار باشه. علت اول، یک پدیده طبیعی بیولوژیک. قهوه عزیز تو بدن باعث ترشح آدرنالین میشه. آدرنالین چیه؟ پیامرسان شرایط بقا. ترشح این هورمون میگه که فرد برای بقا باید فشار خون و ضربان قلبش بره بالا. بدن ما هم یه سیستم خیلی باهوشه. برای کنترل این فشار خون میاد رگ‌های اصلی رو باز میکنه برای اینکه خون جریان پیدا کنه به سمت اعضایی که برای بقا نیازن. اعضایی مثل دست، پا، قلب و مغز. از اونور بدن اون میاد رگ‌های فرعی رو تنگ میکنه برای اینکه خون رسانی به اعضای غیر ضروری برای بقا رو محدود کنه. اعضایی مثل معده، پوست، مو و غیره. یکی از این اعضای غیر ضروری برای بقا عضلات پلک و چشم هستن. یعنی وقتی قهوه مصرف میشه خون رسانی به پلک ها محدود میشه. نتیجهش میشه احساس سنگینی برای چشما. حالا نکته جالب صحبت من با اون 45 نفر این بود که 42 نفر از اونها اعتراف کردن وقتی پلکاشون سنگین میشه یا احساس سنگینی تو چشماشون به وجود میاد، هوشیاریشون و مغزشون در حالت آماده باشه کامل قرار داره. این چیزی بود که بعد از پرسیدن من متوجه شدن، یعنی از قبل بهش توجه نکرده بودن. کل این پروسه یکی از مهمترین دلایل احساس خواب‌آلودگی ما بعد از خوردن قهوه است. حالا چرا برای همه این اتفاق نمیفته؟ اکثریت بدنها سریع متوجه میشن که این شرایط اعلامی بقا از طرف مغز و ترشح آدرنالین فیکه و به خاطر وجود یک ماده بیرونیه. ولی بعضی از بدنها که به آدرنالین حساس ترن دچار خطای شناختی میشن و میرن تو حالت هشدار کامل. پس ما متوجه شدیم که این موضوع به خاطر چیه. حالا راه حلش برای اون افراد کمی که به این معضل دچار میشن چیه؟ پیشنهاد من برای اون اقلیت که به این مشکل دچار میشن اینه که در شرایطی که استرس زیادی رو دارید تجربه میکنید سعی کنید قهوه مصرف نکنید یا کمتر مصرف کنید. به هر صورت بدن ما هم به عنوان یه سیستم هوشمند ظرفیت محدودی از استرس رو میتونه تحمل کنه. علت دوم، افت قند خون. معمولا وقتی ما با معده خالی قهوه میخوریم این مشکل پیش میاد. یه بار گفتیم بدن ما قهوه رو به عنوان یک محرک استرس میشناسه. به محض خوردن قهوه مغز ما دستور میده باید سمت عضلات تو این شرایط خطرناک انرژی بفرستن. پس وقتی معده خالیه گلوکوز که سوخت آنی بدن هست رو از کبد وام میگیره تا تامین انرژی به مشکل نخوره. تا اینجا بدن داره کار طبیعی خودش رو درست انجام میده. اما چون تهدید واقعی وجود نداره قند وام گرفته شده از کبد کامل مصرف نمیشه. خب سیستم تعادل بدن باید بیاد این قند اضافی رو جمع کنه. پس میاد انسولین ترشح میکنه. نکته اینجاست چون اون قند از غذای واقعی به دست نیامده مقدار بیشتری انسولین از قند تولید شده ترشح میشه. یعنی انسولین میاد قندها رو از تو بدن جمع کنه و جمع میکنه ولی اضافی انسولین تو بدن باقی میمونه. در نتیجه قند خونمون بعد از این پروسه نیم ساعته تا 1 ساعته از حالت قبلمون هم پایینتر میاد. پس ما احساس خستگی، گیجی یا حتی اضطراب بهمون دست میده. این اتفاق بیشتر برای افرادی که سوخت بدنشون به گلوکوز عادت زیادی کرده میفته. ولی یه سری از بدنها با سویچ کردن هوشمندانه سوختشون از گلوکوز به چربی میتونن جلوی این اتفاق رو بگیرن. همینجاست که خیلی‌ها میگن قهوه باعث چربی سوزی میشه. در مورد چربی سوزی قهوه و چگونگیش توی برنامه دیگه با هم صحبت می‌کنیم. حالا راه حل این موضوع چیه؟ چیکار کنیم که دوباره این اتفاق برای ما نیفته؟ خیلی ساده است. قهوه رو با معده خالی میل نکنید. علت سوم، موضوع مورد علاقه من یعنی کم آبی بدن. کافئین وارد بدن میشه. به خاطر خاصیت ادرار آور بودن کافئین کلیه ها سیگنال این رو میگیرن که آب بیشتری دفع کنن. نتیجهش میشه یه افت کوچیک تو سطح آب بدن که حتی ممکنه خودتون هم حسش نکنید. ولی مغز به شدت به تعادل آب بدن حساسه. کمبود آب بدن میتونه باعث غلظت خون، به هم خوردن تعادل الکترولیت ها و انقباض بافت مغز و سخت شدن تمرکز میشه. پس قهوه بعد از 1 ربع تا نیم ساعت باعث میشه کلیه ها کار کنن و آب از بدن دفع بشه. نتیجهش میشه سخت شدن تمرکز و ایجاد یه مه مغزی برای ما. حالا راه حل چیه؟ راه حل مورد علاقه من برای همه چیز. آب زیاد میل کنید، مخصوصا قبل و بعد از قهوه.
و مورد آخر یعنی مورد چهارم، ریتم شبانه روزی. بدن هر کس طبق یک ریتم روزمره قله‌ها و دره‌های انرژی یکسانی رو تجربه می‌کنه. شما وقتی که قهوه می‌خورید، کافئین به صورت مصنوعی سعی می‌کنه انرژیتون رو به قله برسونه. ولی بدنتون ممکنه طبق ریتم خودش در حال پایین رفتن باشه. یعنی دارید برخلاف جریان آب شنا می‌کنید. الان ممکنه این سوال از خودتون بپرسید که خب ما قهوه می‌خوریم که خلاف ریتم بدنمون حرکت کنیم و انرژی بگیریم. کجای این سر حال شدن مشکل داره؟ من جواب میدم این دیدگاه اشتباهه. مصرف اصلی قهوه برای افزایش عملکردمون در نقطه اوجه، نه برای بیدار موندن. یعنی این قهوه قرار نیست ما رو از سقوط نجات بده. قراره یه پرش ساده ما رو به یه پرواز بلند تبدیل کنه. قهوه برای کسیه که آماده است، نه برای کسی که فرسوده است و نباید و نمیتونه جایگزین خواب بشه. قهوه طناب نجات نیست، قهوه سکوی پرتاب. وقتی این فلسفه رو متوجه شین، دیگه دنبال بیدار موندن همیشگی با قهوه نمیرید. اینم از جواب امروزه. لایک، سابسکرایب، زنگوله و نوشیدن آب فراموشتون نشه. همیشه با مملو همراه باشید.